گر پدر گویم همیشه چشم من نم می شود. از دلی آزرده‌ام یک پاره کم می شود. خود به خود پیدا شوند آژنگ‌های بی محل، همچو پیران قامتی بالای من خم می شود. ای پدر عمری عزیزت در جدایی ها گذشت، چشم در راه روزی تو با ره پایی ها گذشت. تو به یادی من بودی و من به یادی دیگری، عمری تو در حسرتی فرزندی بی پروا گذشت. پدران را احتیاط کنیم، روزی که از دست دادیم پشیمان خواهیم شد.